بریم روی چارت تا یه خورده بیشتر با کارهای ستاپ آشنا بشیم. این مثالی بود که حالا خودم تریدش کردم. نماد اسمپیه یه چند روز پیش بود. اونم چی بود؟ اومدم من اینجا دیدم یه اوردر فلوی داره تشکیل میده، قیمت میره بالا. بعد قیمت اومد اینجا، از این لویی که داره میره بالا یه اوردر فلوی هم اینجا تشکیل داده. خب بعد آخرین اوردر فلوی من کجا بود؟ آخرین اوردر فلوی من اینجا بود. یه چین اوردر فلوی داشتم که قیمت اومد اینجا چیکار کرد؟ اینگولفش کرد. یعنی تقریبا میشه گفت اوردر فلوی متصل به کف رو اینگولف کرد. اینجا یه اف الی داشتم، قیمت رو هولد کرد. خب اینجا هم تقریبا یه اجرایی بود که رد شد، اینگولف شد. یعنی اگر من بایر میخواستم بشم بای بزنم، از اینجا بای میزدم. اینجا ناحیه‌ام ایگنور شد، اینگولف شد، رد شد. و از پایینم که اینگولف داشتم. اومدم بالا رو دیدم که خب یه کینکی دارم به صورت کنکنی تشکیل شده. یعنی چی؟ یعنی اینجا اینگولف کرده، اینجا اینگولف داریم، از این بر اومده پی ای داده قیمت، از این طرف هم اومده هاند کرده، یه چیزی رو سکرت کرده. از این برم که حالا چیزی نمیبینم، پروتکت کرده یا اجرا کرده، مبنا رو میذارم که افو کرد. خب میام از خودم میپرسم که آقا اینجا این چه کینکی رو پی ای داده، چه اوردر فلوی پی ای انجام داده، پی ای کرده. میبینم که اینجا یه کینکی دارم، این که اینجا پی ای شده. خب همونطور هم که میبینید یه چنین ریزکاری هایی رو من برای پیدا کردن این کینک استفاده میکنم ها. اونم چیه؟ اونم اینه: قیمت بیاد اینجا یه شونه چپی بسازه، بره پیش رو بده، بیاد پایین، سکرتش رو بده، بره به چرخه بیاد پایین. یا مثلا بدون شونه چپ بیاد برخورد کنه، اینگولفش رو انجام بده، پیش رو انجام بده، بیاد باز برای این سکرت یه سکرت دیگه بده، یعنی یه چنین کاری بکنه. خب بره افورو کنه بیاره پایین. من به این دوتا یا شونه چپ یا شونه راست نگاه میکنم، ببینم که قبل این پی ای یا شونه چپ دارم یا شونه راست دارم. اون شونه چپ یا شونه راستم رو کدوم کینک نشسته؟ من این کینک رو دارم میبینم. خب یه تای من بیام پایین، روی این کینک نشسته. خب این از این از خب پس من اینجا سلرم، روی این ناحیه سلرم، دنبال سکرت میگردم. خب سکرت کجا میتونه اتفاق بیفته؟ این از این. پس این کینک هرچی بوده اومده، به نظر من اینجا پشت سکرت هم که میشه اینرم رو برداشته، این کینک هم بوده برداشت. خب پس همه چیز انتقال پیدا کرده روی این کینک. دهانه که اف الیه که اف ال میشه گفت دیگه، دی پیش رو دیده برداشته. من از این ناحیه سکرت میخوام. به کجا؟ دیگه اون مبحث این که بیاد پایین اینجوری این دهانه رو یعنی اینگولف کنه بعد بیاد اینجوری کنه رو دیگه نرم. چرا؟ چون اینجا دارم میبینم آقا کجا اینگولف شده، کجا فوش شده. در هر صورت هم برام مهم نیست. برای من این بود که آقا بیام اینجا من یه سکرتی بدم، از اینجا سلرم. خب الان بریم قیمت رو بدیم جلو. قیمت اومد پیش رو داد، اصلا به این ناحیه هم نرسید. اومد به اون جایی که اینگولف انجام داده بود، به این تایم کوچیک دقیق ترم میشه. این ناحیه هم بود برای اجرای بعدی دیگه. این ناحیه که اینگولف شده بود رو سکرت کرد. من از این ناحیه ببینید دیگه با این ناحیه ها هیچ کاری ندارم، فقط چیزی که ایگنور شده با این ناحیه کارم. پس اینو پاک میکنم. من از اینجا سلرم تا کجا؟ تا این لو. چجوری سلرم؟ این رو شورت میکنم به استاپ خود پی ای، به استاپ خود پی ای. حالا یه دو سه پیپ هم بالاترش که اسپرد رو مد نظر قرار میدیم دیگه، تا خود این لو.
تمام. این شد یه ستاپ ترید تر تمیز. این یه مدلش بود. حالا مدل‌های دیگرم باز ویدیوش رو میگیرم ارسال میکنم.